سلام به همه دوستان عزیزم، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز به مرکز تجاری و گردشگری منطقه آزاد انزلی اومدم که به مجتمع تجاری کاسپیان معروف هستش. یکی از مکانهای دیدنی در استان گیلان که برای گردشگران عزیز خیلی جذابیت داره. این مجتمع دارای 2 فاز رفاهی و تجاری هستش که امکانات فاز رفاهی اون شامل موج شکن، آکواریوم، ساحل، رستوران و سرگرمی هستش و فاز تجاریش شامل مراکز خرید هستش. که توی این ویدیو من فاز رفاهی و ساحل رو بهتون نشون میدم و در ویدیوهای بعدی فاز تجاری، مراکز خرید، فروشگاه‌ها و نمایشگاه‌های صنایع دستی رو بهتون نشون میدم. من ویدیوشون رو ضبط کردم، تو روزهای آینده تو کانال بارگذاری میکنم. پس با من باشی تا بریم به ساحل دریای کاسپیان. یکی از مواردی که نظر گردشگران رو به خودش تو این منطقه جذب میکنه دریایی هستش که در ضلع شمالی این مکان واقع شده و مخصوص تفریحاتی چون شنا، قایق سواری و جت اسکیه. منطقه آزاد کاسپیان یکی از مجهزترین مناطق تفریحی و ساحلی تو شمال کشور ایرانه که هر روزه میزبان صدها مسافر و گردشگر از نقاط گوناگون کشوره که علاوه بر مراکز خرید گسترده و تفریحی، رستوران‌ها و سرگرمی‌های بسیاری نیز داره. اخیراً محدوده این منطقه به بیش از 9400 هکتار افزایش پیدا کرده که فاصله این منطقه تا شهر رشت حدود 40 کیلومتر هستش. آلاچیق‌های متعددی هم در خط ساحل دریا به شکل منظم کنار هم قرار گرفتن که میتونه محیطی آرام برای لذت بردن از منظره دریا باشه. همچنین دارای فضای سبز زیبایی هستش که مسافران عزیز میتونن تو اونجا استراحت کنن. در ادامه فضای سبز رو هم بهتون نشون میدم. توی این بوفه ها هم انواع آش، انواع نان سنتی، کاکا، کشتا و انواع ساندویچ و فست فود برای خرید وجود داره.